هر شبت که آقای تنابنده و خانم غفوری از اونجایی که ما یه سابقه آشنایی هم از قبل با هم داشتیم به من مراجعه کردن برای اینکه من فیلم قبلی رو، فیلم سوء تفاهم رو توی سازمان اوج تهیه کرده بودم، مراجعه کردن که اگر میتونیم سازمان اوج رو بیاریم پای مشارکت توی این کار. خب اونجا ما هم رایزنی کردیم، صحبت کردیم، چون فیلم قبلی هم فیلم متفاوتی بود، یعنی فیلم جنگ نبود، فیلم فلسفی بود، این یه فیلمی بود که زمینه اجتماعی داشت. صحبت کردیم، رایزنی کردیم، به نتیجه رسیدیم که عملیه. رفتیم یک سوله‌ای هم اجاره کردیم، دکور زدیم توی سوله. ابتدا قرار بود که کار توی دکور انجام بشه و هزینه بالایی داشت. یه مقدار که جلو رفتیم احساسمون این بود که، یعنی آیه تورج اصلانی صحبت کردن که درسته توی دکور ما نتیجه بهتری میگیریم، اما نتیجه طبیعی نخواهد بود، کیفیت دکوپاژ و اینا خیلی بهتر میشه، اما تصاویر رئال و طبیعی در نمیاد. به هر حال 30 نفر آدم اگر داخل اتوبوس در حال حرکت بشینن، خیلی احساسشون و بازیشون متفاوت تر خواهد بود تا یه اتوبوسی که تبدیل به یک دکور شده. وقتی خواستیم وارد فازی بشیم که توی جاده فیلم برداری کنیم، طبعا هزینه هامون خب پایین تر میامد. احساس کردیم با این هزینه های پایین میتونیم خودمون فیلم رو تهیه بکنیم، یعنی بخشی از سرمایه رو که خانم غفوری آقای تنابنده آورده بودن توی کار، بخشیش هم من تامین کردم. رفتیم با اوج وارد رایزنی شدیم که آقا حالا اگر امکانش هست ما خودمون ادامه راهو بریم و این بخش کوچیکی از پول رو که گرفتیم به شما پس بدیم. خب بزرگواری کردن، سازمان اوج پذیرفتن و ما اون بخش کوچک پول رو پس دادیم و سرمایه گذاری کار الان من و خانم غفوری هستیم، که البته من به اتفاق یکی دو سرمایه گذاری دیگه که توی این کار مشارکت کردن.